قرار یک مسیر 4.8 کیلومتری رو با هم طی کنیم. مسیر از قسمت اطلاعات توریستا شروع میشه. این روش پوست خوکه که کریسپیه، مثل تعدیق میمونه. اینجا متعلق به قرن 16 یکی از قدیمی ترین خونه های هانوفر. اینجا کلیسای داخل مارکت هستش، داخل قسمت بازار هستش. روزتون بخیر. یه روز دیگه اومدیم ادامه پوینت ها رو بریم ببینیم. رسیدیم به پوینت 26. آمن باشید. این پوینت موزه تاریخ هانوفره. در مورد لباسشون، ابزار کارشون، وسایل قرون وسطا، وسایل جنگی و این چیزاشون که جامعهشون از گذشته تا الان روند زندگیشو طی کرده. ولی الان در حال حاضر این موزه داره تعمیرات میشه. واسه همین تعطیله. داخلشون نمیتونم نشون بدم. بریم به سمت پوینت بعدی که پارلمان نیدرزاکسن، ایالت نیدرزاکسن. پوینت 27 ما هست. یه جنگل کوچولو اومدن وسط مارکت درست کرده بودن. خیلی باحال بود. از اون تو رد شدیم، داشتن اونجا مشروب بخوردن و آبجو می‌زدن و جاتون خالی. ساختمان پارلمان ایالت نیدرزاکسن زمان قدیم اینجا قصر بوده و تو جنگ جهانی دوم اینجا خراب میشه. مقدار زیادیش خراب میشه و بعد دوباره که بازسازیش میکنن به شکل قدیمی بازسازیش میکنن و تبدیلش میکنن به پارلمان که الان به عنوان پارلمان این ایالت استفاده میشه. پوینت 28 ساختمان پشت سر منه، ساختمان لایبنیتز. اسم یک پروفسور ریاضیدان آلمانیه. تو قرن 15 میسازن ساختمونو، ولی زمان جنگ خراب میشه و دوباره اینو بازسازیش میکنن و الان به عنوان مهمانسرای دانشگاه استفاده میشه. رسیدیم به پوینت 29. اینجا اسمش هست آلتشتاد، یعنی شهر قدیمی. این قسمت از شهر که این خیابون رو بهش میگن کراما، یعنی به معنای تاجر. این خیابون یه سری خونه ها از زمان جنگ جهانی دوم باقی موندن. اگه نگاه کنی ساختارش قدیمیه. یه سری خونه ها خراب شده بودن، میشد بازسازیش کنی. بالاخره بعد از اون اتفاقی که جنگ جهانی میفته، اون بمبارانی که این شهر میشه که نشونتون دادم داخل شهرداری ماکتای زمان جنگو، نیاز بوده که مردم یه جایی اسکان کنن. میان خونه‌هایی که امکان اسکان بوده رو آماده میکنن یا میتونستن یه دسته سروش بکشن، سری آماده کنن، آماده میکنن. و این خیابون یکی از همون خیابوناست. از ساختار قدیمی شهر باقی مونده که همونجوری می‌بینید خونه‌های با ساختار قدیمی داره. حالا بعضیش اومدن بازسازی کردن، بعضیشو کلاً کوبوندن، از نو ساختن. یه چیز جالب تو این نقاشی‌های رو این پنجره هستش، این مگس‌ها. من اولین بار می‌بینم. این کلیسا متعلق به قرن 14 یکی از قدیمی‌ترین کلیساهای هانوفره که زمان جنگ جهانی دوم آسیب می‌بینه و بعد دوباره بازسازیش می‌کنه. مردم از شلوغی فرار می‌کنن، میان اینجا جای ساکتیه. زمانی که کریسمس یا بازار شلوغه میان اینجا خیلی ساکته. و اینکه اون زمان این همینجا تو همین مرکز شهر بوده، تو همین مرکز بازار بوده و تصمیمات مهمو اینجا می‌گرفتن. و دوباره بعد از جنگ جهانی دوم دوباره اینجا رو بازسازی می‌کنن. ساختمون شهرداری سابق. دیروز رفتیم اینجا دیدیم اون ساختمون شهرداری جدید بود و این ساختمون شهرداری قدیمیه که متعلق به قرن 15 زمان جنگ جهانی دوم اینجا آسیب می‌بینه ولی دوباره بازسازیش میکنن. حالا یه سری قسمتاش رو نگاه کنید. ببینید که نماش اومدن بازسازی کردن. حالا با هم یه نگاهی از بیرون بهش میندازیم. همه جای بازار رو از این موانع فلزی سنگین گذاشتن از حوادث جلوگیری کنن. همش هم سر ورودی ها ماشین پلیس هست که مراقبت کنه. داشتم ولاگ ضبط میکردم، بعد دیدم قیافه یکی خیلی آشناست. بعد نگاه کردم با یه چند نفر بود، بعد نگاه کردم دیدم کامیاره. بعد یکم صحبت کردیم و اینا، بعد عکس گرفتیم. حالا عکسش هم بگم بچه‌ها بذارن. حالا راجع به پوینت که الان رفتیم سراغش بهتون توضیح بدم. بهش میگن فقط سکوف، یعنی سر و صورت زشت. یه عکس کله است، یه مجسمه کله و خیلی به صورت اقراق شده زشت شده. این به این صورتی که نشون دهنده گناه و زشتیه. اینم نماد گناه و زشتیه که میخوان بگن که گناه و زشتی پوشیده نیست بر کسی.
و میشه اونو درکش کرد و فهمید. من از معماری نمیدونم ولی این تاقا خیلی شبیه تاقای سمت خاورمیانه و سمت ما نیستش، معماری سمت ما. اگه میدونید تو کامنت ها بهم بگید. ماکس هال بهش میگن، یعنی سالن بازار. یه بازاریه که توش یه سری فود کورت و اینجور چیزا قرار داره. البته الان تعطیل متاسفانه اینم، ولی اینجا تقریبا بعد از جنگ جهانی دومه. اینجا قبل از جنگ جهانی دوم اون ساختمونی که خراب شه، ساختمون قبلیش یه ساختمون ساختار فولاد و شیشه بوده، بعد خراب میشه و واسه اینکه سری می‌خواستن بهره برداری کنن میان این ساختمون الانو میسازن. شماره 34 همین خود شهره، کمابیش بهتون نشون دادم. حالا با هم یه قسمت دیگه هم می‌بینید. قسمت بعدی کروبچه هستش، با هم میریم اونجا هم ببینیم. اسم کروبچه از یه کافه قرن 19 میاد که قرن 19 یه کافه اینجا بوده به نام کروبچه و اینجا تو این مرکز مردم می اومدن سیگار می‌کشیدن، قهوه می‌خوردن، میشستن حرف می‌زدن، مثل همین الان که اینجا شلوغ هستش. تو جنگ جهانی دوم اینجا خراب میشه و دوباره من بازسازیش میکنه، مثل خیلی جای دیگه تو هانوفر و تو آلمان. الان اسمش اینجا به نام کروبچه معروفه، اسم اون کافه شده اسم این منطقه‌ای که وسط شهره. رسیدیم به آخرین پوینتمون، پوینت 36م، پادشاه ارنست آگوست. این مجسمهش روی اسبیه دم بانهوف، دم مرکز قطار هانوفر که خیلی قرارا رو اونجا میذارن. این پادشاه قرن 19میه. همه قرارای هانوفر اگه قرار باشه قرار بذارید میگه کجا؟ میگه دم اون اسبه، دم مجسمه ارنست آگوست. اومدیم به یک مکانی که با چراغ تزیینش کردن، در واقع باغ وحشه و الان به نام کریسمس گاردن، یعنی باغ کریسمس معروفه. حالا بریم اینجا بهتون نشون میدم اونجا رو. قبلش باید تیکت آنلاین می‌خریدیم ولی خب آنلاین نشد. الان اومدیم اینجا از اینجا تیکت رو بخریم ببینیم چه جوریه. بلیط تونستیم بگیریم ولی واسه 20 دقیقه دیگه گفتش که الان نمیشه، با نوبت 20 دقیقه دیگه میتونید برید تو، که واسه هر نفر 28.50 و برای بچه‌های بالا 14 سال 25 یورو، اشتباه نکنم 24 یورو. این اولش خیلی شبیه اون دینو پارک تو ویدیوهای قبلی اگه دیده باشید، اگه ندیدید حتما ببینید. اینجا با این پروژکتوره که اینجا می‌بینید نور پردازی میکنن روی این درخت‌ها، روی این محوطه‌ها، بعد میان خوشگلش میکنن. از این برم که آهنگ گذاشتن و از این برم اینجا چراغونی کردن و کردن کریسمس گاردن. اینجا رو مه‌آلود کردن، ترسناک به نظر بیاد ولی انجویبل شد، لذت بخش شد. از خوشگل‌ترین جاهاش هم اینجا این داخل معدنه بود، خیلی باحال بود، هم خوفناک بود هم باحال. قسمت هندوستانه، همونجوری که از تمش معلومه. میمونای بدبخت از خواب بیخواب کردن نمیشه، گناه داره. اگر توی کانالمون کسی داریم که تو کار معامله ماشینی یه دونه ماشین کلاسیک اینجا افتاده داریم، ما خبر بده. اینم از کریسمس گاردن یا همون باغ کریسمس که با نور و نور پردازی اینجا رو تزیین کرده بودن. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا بعد.
به منطقه حفاظت شده ویزنت گهیگه در اشپرینگه، جایی که حیوانای اروپایی رو نگه میدارن، حیوانای نیتیو اروپایی رو. آنم روش. این اسبایی که پشت سر من ببینید اسبای با یالای ایستاده است. از اینا اسبای وحشی هستند و برای سواری استفاده نمیشن. امروز 24 دسامبر، امشب عیده و پیشاپیش عید بهتون تبریک میگم. ولی البته زمانی که شما این ویدیو رو میبینید دیگه عید گذشته. ولی خب عیدتون مبارک باشه. اگه من کلاه سرم کردم زیپ کاپشن کشیدم بالا، بخاطر که واقعا خیلی سرده. فکر نمی‌کردم اینقدر سرد باشه. فکر نمی‌کردم که زمستونه دیگه. از فکرشو میکنم. این حیوان اسمش لوکس یا وشق به فارسیه. تقریبا نسلش منقرض شده بود و دوباره احیاش میکنن. تو منطقه اسکاندیناوی و آلمان و آسیا هستش. اینجا الان بیشتر تو منطقه هارت و طرف کوههای بایرن دیده میشه. البته دیدنش تو طبیعت یکم غیر ممکنه. ولی خب الان ما شانس داشتیم اینجا ببینیمش. سمور بود اگه اشتباه نکنم. درسته؟ سمور آبی بود. تو باحال بود. این سمور اروپایی بودش. میگن 100 سال پیش در خطر انقراض بود، انقراض کامل، و بعد دوباره احیاش میکنن. راکونر دیدی چی توپولی بود؟ گوشتالو. گروبی کمیه. این راکونه توپولیه که دیدیمش اسمش گروبی بود یا گروبی. اینو 2011 پیداش میکنن، بعد بدون سرپرست بوده، یعنی پدر مادر نداشته و توسط انسان‌ها بزرگ میشه. ماشاءالله توپولی هم شده. اینجا محل زندگی گربه وحشیه ولی نمیبینیمش. اومدیم دیده بازدید، متاسفانه منزل حضور نداشته. انا واقعا نمیدونم کجاست. چون ما وسط محل زندگیش. اون زمانه قدیم خیلی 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 سال پیشا کوچولو بودیم. اون موقع که موبایل نبود، بعد مثلا میرفتن در خونه کسی نبودن، در نبودن یادداشت میذاشتن. ما اومدیم نبودید، یه به همسایه میسپردن. الان این گربه نبودش. ما الان رو در مینویسیم ما اومدیم، شما تشریف نداشتید. خرسه رو پشت سر من دیدید؟ بعد چه جالب یه دونه فنس کوچولو بین این خرسه و اون گرگه. خیلی باحاله. خیلی از این خرسا کشته شدن به خاطر استفاده از پوستشون یا به خاطر تهدیدی بودن که گاوگوسفند و بزشونو یا خود انسانا رو میکشتن و در نهایت نسلشون رفت رو به انقراض. حالا نمونه از اینا اینجا هستش. این گرگا رو میبینی تازه از آب اومدن بیرون، دارن میرن خشکی. تو خشکی که هستن دیگه. سرده. بیا برو تو. این بزای خوشگل پشت سر من دیدید؟ دقیقاً کنار زمین گرگا و خرساس. فکر کنم قشنگ که خوب بزرگ شدن ازشون نگهداری میکنن. یعنی هدف اینه که از اینا نگهداری کنن. ولی فکر کنم بعداً دیگه انتقالشون میدن به اون قسمت. که پشت سر منه وینسنت یا همون گاومیش اروپایی خیلی بزرگه. یعنی سرشونش از پشتش بزرگتره، قسمت جلوی بدنش حجیم‌تره. این خانواده همون گاومیشای آمریکاییه. فکر کنم اگه تو ولای هارت یه دینو پارک رفتیم، تو اون دینو پارک یه داستانی تعریف کردن مثلا راجع به گاومیشای آمریکایی و اینا از خانواده همونا. این آهو کوچولو هم که دیدین، اینم مثل راکونه تنها تو طبیعت پیدا شده بود. یعنی بی پدر مادر بوده. اومدن اینجا گرفتنش و بزرگش کردن، گذاشتنش تو اینجا. دعوا نکنید بچه‌ها، هم رفیق باشید. چشم عباسا. کوچولو با ایشون بوده. کوچولو اینم از آفت مزاره. گراز کوچولو. البته کوچولو نبوده ماشاءالله، یه سریشون که همچین خوب پرپیمون بوده. یه منطقه دیگه دوباره شما حفاظت شده است، یعنی در باز میکنید میاد داخلش. منطقه بزرگیه، الان نشونتون میدم. بعد اینجا آهوها آزادن، میچرخن، نشونتون میدم. یعنی شما میاد تو محل زندگیشون. اونجا 2-3 تا هستن، میبینی؟ شما میتونید سمتشون برید ولی نمیتونید اینجا بهشون غذا بدید. حتی میشه دوید دنبالشون. اون موقع است که میگن من بدو آهو بدو. این دیواری که پشت سر من میبینید قسمتی از دیواری که قبلا این شکارگاهو جدا میکرده. یعنی اینجا قبلا قسمتی از شکارگاه سلطنتی بوده. حالا اونجا قسمتش هم میبینید که درخت زده خراب کرده دیوارو. یه زمانی به عنوان شکارگاه استفاده میشد ولی حالا به عنوان نگهداری حیوانات در حال انقراض.
درخت دیدی چه باحاله؟ من تا حالا ندیدم، یعنی از سمت ریشه درخته به سمت داخلش رو ببینم. خیلی باحال بود. برم بهتون قو هم نشون بدم اینجا. این قو و اردک و این سری از پرنده ها رو تو این پارکایی که تو آلمان هستش وسطشون همیشه دریاچه هستش. تو اون دریاچه همیشه از این پرنده ها میشه دید. هم نشونتون بدم حس کنید که الان چقدر هوا سرده، حسی داشته باشید از هوای سردی که الان میگم. بذارید سریشونتون بدم. دیدید اینجا رو یخ زده بود خیلی. این که دیدید گوزن شمالیه، یکی از بزرگترین گوزنای روی کره زمینه. قد 2 متر خورده‌ای داره، 600 کیلو وزن. عجیب غریبیه. از دور خیلی آروم، خیلی گوگولی، ولی از نزدیک امکان داره خیلی خطرناک باشه. امکان که نداره، خیلی خطرناک و خیلی موجود حساسیه. گوزنا رو نمیدونم که مادرن یا نرن، شاخه‌شون افتاده. بالاخره الان اینا بی شاخه. من تشخیص نمیتونم بدم. اونایی که میتونن بفرمایید. اینم از خانواده گوسفندها. فکر کنم غذای دوستان اون طرف باشه. اینم گرگ قطبی. خیلی خوشگله. این گرگ‌های پای سر من تیمبر وولف یا همون گرگ‌های خاکستری هستند که تو نیمکره شمالی کره زمین زندگی میکنن، سمت مناطق سردسیر مثل آلاسکا و آمریکای شمالی و شمال اروپا. اون پولار وولفا یا گرگ‌های قطبی اونا قشنگ تو خود قطب زندگی میکنن، جای سردتر. اونا دیگه چه جونوری هست. اینجا یه دونه برنامه دارن که اگه پول پرداخت کنی، الان روزش نیستش ولی یه تایمایی داره، یه زمانایی هست شما میتونید یه پولی پرداخت کنید، بعد با اون کسی که از این گورکا نگهداری میکنه میرید اونجا یه تایمی رو با گورکا اون داخل میگذرونید. اینم بود از ولاگ بازدید از منطقه حفاظت شده اینجا. تا ولاگ بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. تا بعد.